فرج آقا امام زمان اجمعاً صلوات. اللهم صل على محمد آل محمد. السلام ای خاتم علم نبوت رانگی، شد قلم جاری به انگشتر سر لوح یقین، پرتو حسنت تجلی کرد از روز ازل تا ابد میرد به دلها ساخت یزدان جاگزینه، تابع فرمان حکمت گشت کل کائنات، شد هویدا از وجودت سر رب العالمین، فیض مکتب خانه فضلت ملک کرد آشکار، از زمین بر آسمان گردید جبریل امین، دست حاجت سوی عیسی نمی کردی دراز، جایگاه او نمی گردید چرخ چارمین، مهر تو لطف الهی قهر تو قهر خداست، بغض تو نیران و حبت از فردوس برین، خشک سازد کینه تو نطفه را در صلب بابا، بی ولایت پرورش کی در رحم یابد جنین، زورگویان جهان لرزند چون برگ درخت، گر به عزم رزم سازی راست آمد پشت زینه، علی جان آنکه در تقوا علم و زهد بی همتا بود، هم ترازوی مقام او رسول الله بود، ای به حال مستمندان در دو عالم داد رسه، با خدا هم راز باشیم با محمدم نفس، حق المبهوت مقام و رتبهت در جهان، آیه قدرت بجز یزدان نداند هیچ کس، گوهر بحر علوم و معدن جود و سخا، کی به دوران می شود هم پله در خار و خس، هر که پاس حرمتت نشناخت از نابخردی، از ندامت تا ابد بر سر زندم چون مگس، شیر اندر بیش از بیمت کند قالب توهی، خشمگین بنشسته گر بیند تو را پشت فرس، پانه ها در کسب میدان مسافت بیدره، مرغ روحش بال و پر بشکست در بین قفس، گشت هر سو کاروانه عدل و دادت ره سپاره، عالمی بیدار شد زن خواب از صوت جرس، علی جان یا علی ای مظهر ذات جلال کبریا، مانده هم بر تنگنای ده بردادم برس، چاره درد من بیچاره دل را چاره کن، چاره بیچارگان را جز تو میدانی و بس، علی جان گفت حاطف در صف میدان بلند و آشکار، لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار، ای بهای زی تو روشن بالم دودمان مصطفی، شیره الفت مکیدی از زبان مصطفی، گوهر نایاب خلقت ذات پاکت آفرید، این متا را ماند خالق در دکان مصطفی، گوهر بحر علوم و معدن جود و سخا، علی جان از دل و جان خدمت صادق بالم کس نکرد، جز جنابت یا علی بر آستان مصطفی، رشته پیوند بستی از وفا روز ازل، از رنگ دل تا ابد گویی به جان مصطفی، علی جان تا شدی همسر تو با زهرایت هر یا علی، زیب و زینت یافت از نو
بوستان مصطفی. ای مسیح آدم بیا از لطف یک شب سوی من، دست مهر و الفت خود را بکش بر روی من. علی جان ای رضای حق رضایت یا امیر المؤمنین، خواند ذات حق ثنایت یا امیر المؤمنین. بلبلان گلشن تحقیق هر شام و سحر، هر طرف مدحت سرایت یا امیر المؤمنین. جان نمیدی بر تن اسلام ورنه مرده بوده، ای همه جانها فدایت یا امیر المؤمنین. ریز خار خان جودت وحش و تین امور و ماره، داده این عزت خدایت یا امیر المؤمنین. فتح کرد در جا که مشکل بود هنگام نبرد، بازوی مشکل کشایت یا امیر المؤمنین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. علی جان با همه ذهن و ذکا، جبریل یعنی عقل کل، کودک مکتب سرایت یا امیر المؤمنین. علی جان بعد پیغمبر توی کشتی دین را ناخدا، ای هستی ما را فدایت یا علی مرتضی. برد ما ایست دائم الاوقات، با دست بریده صحرای کربلا صلوات. منم به نوبه خودم عید قدیر، عید امیرالمومنین علیه السلام را به پیشگاه صاحب الزمان شما محترمان تبریک عرض می نمایم. برای سلامتی آقا امام زمان صلوات. این بچه ای مدای زود دراز خواند خیجوش هم دوش نردی جوان من پیر موست بچه‌اش که نورو دعتم نمیاره. بازم صلوات خاتم کنید.